مهربان، سلام. حسین حجت علیزاده هستم. به یکی دیگر از ویدیوهای ما خوش آمدین. ان شاءالله که جور صحتمند و سر حال باشین. دوستا، برای حمایت از ما کانال یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید و همچنین برای دیدن ویدیوهای بعدی ما آیکن زنگوله را فشار دهید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای بعدی ما با خبر میشین. خب دوستا، ما و شما نسبت هندسی داریم. نسبت هندسی یا به حرف جی آر نشان میده. حالی برای خود نسبت هندسی ما و شما تعریف داریم. میگه عبارت از حاصل تقسیم دو کمیت همجنس را به نام نسبت هندسی یاد می‌نه. ما شما نسبت حسابی را خوانده بودیم که حاصل تفریق بین دو کمیت همجنس بود. یالی حاصل تقسیم بین دو کمیت همجنس را به نام نسبت هندسی یاد میکنه. یعنی اگر تو کمیت اولی را بالای کمیت دومی تقسیم کنی، اونم حاصل تقسیمش را به نام نسبت هندسی یاد میکنه. ببینید دوستا، ما شما نسبت هندسی را بر اساس یک رابطه تعریف میکنیم. نسبت هندسی برابر است با کمیت اولی تقسیم بر کمیت دومی. یه نه نسبت هندسی پس حاصل تقسیم دو کمیت دیگه، نه این از اینجا یک کمیت برای یک کمیت تقسیم شده. خب دوستا، حالی نسبت هندسی را به حرف جی آر ما شما که نشان دادیم، ای برابر بود با کمیت اولی را به حرف A فرض کنیم. اگر نشان بدیم کمیت دومی را به حرف B، پس A تقسیم B مساوی باشه با نسبت هندسی. یک قانون در معادلات وجود داره، اگر چپ مساوی به راست شود پس برعکس گپ راست مساوی به چپ شده میتونه. پس اینجا ما شما نسبت هندسی رو تعریف میکنیم. حاصل تقسیم دو کمیت همجنس را به نام نسبت هندسی یاد میکنه. ببینید دوستا، وقتی تو همه خود اصل مفهومی نسبت بفهمی، پس نیازی نیست که تو مثلا تعریف ها رو کلشون حفظ کنی. بر اساس مفهوم بودنش باید یاد بگیرید. همه هر چیزی که تو مفهومی یاد بگیرید دیگه نیاز به حفظ کردن تعریف نیست. با معذرت. خب حالی دوستای عزیز، اگر ما و شما در نظر بگیریم یک نکته است در رابطه با نسبت هندسی. نسبت هندسی خودش دوستای عزیز یک کمیتی بدون واحد است. چرا یک کمیت بدون واحد؟ دوستا ببینید، در اصل در صورت کسر اینجا یک خو یک کسر نی. اگر در صورت کسر باشه فرض کو A متر A یک عدد باشه A متر باشه تقسیمی B متر. ببینید در صورت متر در اینجا واحد متر، پس واحدا متر با متر چی میشه؟ خلاص تنها باقی مونه A بر B. یعنی دوستا از اون خاطر ما و شما میگیم که خود نسبت هندسی یک کمیتی بدون واحده، چون واحدا از بین میره، یعنی صورت و مخرج اختصار میشه. از اون خاطر این بود در قسمت تعریف نسبت هندسی و رابطه هایش. اما دوستای عزیز ببینید، در این قسمت ما و شما همینجا نسبت هندسی رو رابطه میشه داشتیم جی آر برابر بود با A بر B. یک زمان اگر کمیت اولی نامعلوم باشه یا دومی نامعلوم باشه چه رقم پیدا کنیم؟ ما شما دوستان عزیز برای کمیت اولی فرمول داریم که نسبت هندسی ضرب کمیت دومی. و اگر ما شما کمیت دومی را یک وقت نامعلوم باشه از ما شما بخواید، ما شما کمیت دومی را که پیدا کنیم میشه کمیت اولی تقسیم نسبت هندسی. این رابطه بلده زی کمیت اولیه و این رابطه بلده کمیت دومیه. دوستان عزیز باز هم براتون میگم، هیچ وقت این رابطه های دومی یا فرعی را حفظ نکنین. فقط یک رابطه عمومی را که بلد باشین در ذهنتون باشه، دیگراش از خواص تناسب و خواص معادلات استفاده میکنین. این از خواص تناسب اگر استفاده کنیم دوستان عزیز، اگر ما شما بخوایم که را پیدا کنیم، میگیم این مخرج از چند است؟ یک. طرفین واسطه میکنیم یک ضرب A اون A پدیسم A این طرف شد، این طرف مساوی A پدیسم آمده. B ضرب اون B ضرب جی آر پیدا شد. یعنی طرفین واسطه کردیم، ما شما قیمت A را پیدا کردیم. خب پس توی نیاز نیست که توی حفظ کنی. اگر تو خواص تناسب بلد باشی، این رابطه خود A را قیمت پیدا کن. فقط تو مهمه که اینمی یک رابطه عمومی را بلد باشی. دیگهش از خواص تناسبی را پیدا کنیم دوستان. ببینید در تناسبی رقم وجود داره، میتونیم که جای طرفین وسطین و طرفین ها رو با هم دیگر تبدیلش بسازیم. همینجا B نامعلوم باشه، ما بخوایم که اینی معلومه ای معلومه اینی B نامعلومه، جای طرفین تبدیلش میکنیم. B رو میاریم در جای
سیکو بی رو میاریم در جای جی آر و جی آر رو میبریم در جای بی. اینا بی هم تو شد. بی آمد در جای از ای و ای آمد در جای از رفت. یا اوتر اگر یادت نمانده بود بگو اگر خواص تناسبی رقمه بگو که اگر در تقسیم بود در حالت ضرب تبدیل میشه و اگر در ضرب بود در تقسیم. اینجا در تقسیم ای مورد کجا؟ در حالت در صورت. ای در مخرج ای در صورت مورد و ای که در صورت در مخرج مورد. ببینیم چقدر ساده. ای بود در مخرج اینجا اومد در صورت و ای که در صورت بود رفت در قسمت مخرج. خب ببینید دوستان عزیز ما میگم که هیچ وقت فرمول حفظ نکنیم. فقط یک رابطه عمومی رو یاد داشته باشین. فرمول های فرعی بر اساس خواص تناسب ها و معادلات به دست میاد. این بود در قسمت از این. و یک چیز دیگه یاد ما شما نره که دوستان عزیز در قسمت مفهوم نسبت هندسی. مفهوم نسبت هندسی چیه؟ خود نسبت هندسی نشان دهنده از اینکه یک کمیت نسبت به کمیت دیگر چند برابر بزرگه و یا یک کمیت نسبت به کمیت دیگر چند برابر کوچک است. این نشان دهنده اینمی مفهوم ذیل است نسبت هندسی. خب حالا میریم روی قسمت های بعدی. خب دوستان عزیزان مثال کار میکنیم. گفته در عبارتش ما برای شما میگم. گفته هرگاه کمیت اولی 15 کیلوگرم کمیت دومی 45 کیلوگرم باشد تو نسبت هندسیشان را پیدا کنید. دوستان ببینید نسبت هندسی خودش حاصل تقسیم ما میداد. پس ما شما علامه های تقسیم یاد ما شما نره همیشه. یعنی علامه های تقسیم بود. یعنی علامه تقسیم بود دیگه. یعنی علامه تقسیم است. دیگه این دو نقطه سر به سر علامه تقسیم ما نمیده. این علامه در کل برای تقسیم که وقتی حال استفاده کرده میتونیم برای نسبت هم ما شما نسبت هندسی استفاده میکنیم. یعنی قسمت از این و خطی بر هم برایش استفاده میکنیم. خب دوستان عزیز این بود در قسمت علامه های نسبت هم که ما شما استفاده کرده میتونیم. حالی یک نکته دیگه هم هست قبل از حل مثال ما میگم. هر وقتی که در مثال برای تو گفت که نسبت بین دو کمیت را یا بین دو عدد برات میگه پیدا کو، همیشه متوجه باشی که این نسبت هندسی را پیدا کنی. در مثال ها از این در مثال های عبارتی اگر تو دیدی که نسبت تنها کلمه نسبت ذکر شده همیشه نسبت هندسی پیدا میشه. و هیچ وقتی در تو نسبت حسابی را مثلا نسبت نسابی را نمیخوای که تنها کلمه نسبت ذکر کنه. اگر نسبت حسابی را خواست همیشه و همیشه در سوال خودش ذکر میکنه که نسبت حسابی را دریافت نمایید. و اگر تنها کلمه نسبت گفت تو نسبت هندسی را پیدا کنید. اگر نسبت تنها کلمه نسبت گفت منظورش هم نسبت هندسیه. خب حالا ما شما برای جیار تعریف داشتیم. جیار برابر بود اولی تقسیم دومی کمیت اولی تقسیم کمیت دومی. کمیت اولی ما شما 15 کیلوگرم است. کمیت دومی 45 کیلوگرم است. اینا کیلوگرم با کیلوگرم خلاص میشه. اختصار 1 15 15 3 15 45. پس نتیجه شد 1/3. 1/3 دوستان عزیز حالا چی مفهوم داره؟ یعنی به این معنی که میگه کمیت دومی که در مخرج ای کمیت صورت همیشه کمیت اولی هم مخرج کمیت دومی. میگه که کمیت دومی 3 برابر کمیت اولیه. یا میگه کمیت اولی 3 واحد کم نسبت به کمیت دومی کرده. خب این بود در قسمتی از او. حال سوال دوم گفته اگر کمیت اولی 30 مینیت کمیت دومی 180 سکند باشه تو نسبت مشترک شما پیدا کن. ما شما در اول تعریف کردیم که نسبت هندسی عبارت از حاصل تقسیم دو کمیت همجنس. آیا همین کمیت همجنس نه؟ این است از جنس مینیت یا از جنس سکند. ما شما باید اول اینی کمیت اولی را همجنس بسازیم با کمیت دومی. 30 مینیت 30 که دوستای ضریب بان باشه. قبول دارید؟ عالی. خودی یک دقیقه چند ثانیه 60 ثانیه در جای دقیقه ما شما 60 ثانیه میمونیم. خلاص 3 ضرب 6 3 6 18 دو دانه صفر باقی مونه سکند. این دو سایز پیدا شد در قسمت. عالی. ما شما نسبت تعریف کرده بودیم اولی تقسیم دومی آر برابر میشه اولی قیمتش 1800 سکند شدن دومی قیمتش 180 سکند شده سکند با سکند خلاص صفر با صفر خلاص 1 18 18 10 ضرب 18 180 میشه 10 خب 10 دوستان عزیز به این معنی که کمیت اولی نظر به کمیت دومی 10 واحد زیافه 10 واحد زیاد است. خب
این بود در قسمت از حال میریم روی مثال های بعدی. خب ببینید دوستا، حال ما شما مثال های عبارتیش کار میکنیم. در قسمت کنکور خیلی سوال رول داره. خب گفته در 100 لیتر مخلوطی بوره و آب، 100 لیتر مخلوطی بوره و آب بوده. گفته 20 لیتر آن را آب تشکیل میدهد. شما نسبت بوره و آب را دریابید. سیکو کلمه نسبت تنها نسبت آمده، پس مفهومش نسبت هندسی است که ما شما دریابیم. خب ببینید دوستای عزیز، ما و شما اصلا مخلوط داریم. سیکو مخلوط چند لیتره در کل؟ 100 لیتره. قبول دارید؟ عالی. 20 لیترش آب تشکیل میده. پس دوستای عزیز مقدار آب در اینجا بوده 20 لیتر. ببینید 20 لیترش آب بوده. اینا دوستای عزیز مقدار بوره رو برای ما شما نداده. مقدار بوره رو باید خود ما شما تحلیل کنیم از این قسم سوالا. ببینید در کل مخلوط چقدر بوده؟ 100 لیتر. 20 لیترش که آب تشکیل بده، چند لیتر دیگه بوره مونه؟ 80 لیتر دیگه بوره مونه. اگر بر اساس شفاهی با تحلیل کردی همون قسم، اگر نکردی بیا خود مخلوط در کل از چه چی تشکیل شده بوده؟ مخلوط برابر بوده آب جمع بوره. قبوله؟ حالی مقدار آب داریم، مقدار مخلوط داریم، مقدار بوره را میخوایم پیدا کنیم. خلاص معلوم مجهول میشه. پس مقدار بوره برابر میشه با مقدار مخلوط چند بود؟ 100 لیتر منفی مقدار قامی را فرمول کی درست کنیم باش. مخلوط یاد داشته ما برار پیدا بکنیم، یعنی مقدار آب را این طرف انتقال میدیم که میشه منفی مخلوط منفی مقدار آب. حالی مقدار بوره برابر میشه مخلوط چند لیتره؟ 100 لیتر منفی مقدار آب 20 لیتر. در نتیجه ما شما مقدار بوره را پیدا کردیم که شده 80 لیتر. اینا دوستای عزیز، حالا از ما شما نسبت بوره و آب خواسته. اینا رو ما شما در اینجا در چرت ماندیم که چطور کدامش نسبت اول بگیرم؟ آب را نسبت اول بگیرم یا بوره را نسبت اول بگیرم؟ یعنی مقدار اول دوستا با مزرد کدامش کمیت اولی باید در نظر بگیریم؟ اموش کمیت اولی در نظر بگیر که دوستا اول ذکر میشه. اینجا اول بوره ذکر شده، پس اول کمیت اولی ما شما بوره. اگر هم اینجا میگفت نسبت آب و بوره را بدیس بریم، آب اول ذکر شده بود پس کمیت اولی آب بود، اما اینجا بوره. پس نتیجه هر وقت که دوستان کمیت اولی مقدارش مثلا از لحاظی که تو کدامش مقدار اولی بگیری کدامش مقدار دومی نامعلوم باشه، پس هر کدامش که اول ذکر شده بود اونمود نسبت چی کمیت اولی در نظر گرفته میشه. حالی بوره کمیت اوله، پس نتیجه گرفته شد که A برابر است با 80 لیتر که مقدار بوره، B مقدار آب 20 لیتر میشه. از ما شما دوستان عزیز آر بعضی وقتا همین نسبت هندسی را به حرف آر کلان نشان میده دوستان. پس آر برابر میشه با A تقسیم B. حالا قیمتش 80 لیتر تقسیم 20 لیتر، لیتر با لیتر خلاص، صفر با صفر خلاص، این میشه 4. پس نسبت هندسی شد اینجا 4. یعنی مقدار بوره 4 برابر مقدار آب زیاد است.